بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. همواره با مباحث هجرت رسول الله علیه الصلاة والسلام در خدمتان می باشم. در این سفر پرمشقت، سفری که از جانب الله واحد عزوجل دستوری و فرمایشی صادر می شود، این سفری که به اذن الله واحد عزوجل اتفاق می افتد، این سفری که پس از 13 سال اقامت در مکه اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایشی از جانب الله واحد عزوجل دریافت می کند که الان باعثی که مکه را به قصد مدینه ترک و رها کنی. پس از اینکه مشرکین قریش ناامید شدند، مأیوس شدند، هر چقدر که شکنجه هایی و آزار اذیت هایی بر پیروان محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام اعمال می کنند، نه تنها طرفداران او ناامید نمی شوند و نه تنها از طرفداران او کاسته نمی شد، بلکه روز به روز این طرفداران با وجود این همه سختی ها و سنگاندازی ها روز به روز امیدوارتر می شوند، به ایمان اونها افزوده می شد، تمسکشون و پایبند بودنشان به قرآن و فرمایش نبوی علیه الصلاة والسلام بیشتر می شد و به تعداد اونها هم افزوده می شد. روزانه افرادی به رسول الله علیه الصلاة والسلام ملحق می شدند. اینجاست که مشرکین قریش تصمیم گرفتند که جلو این دعوت باعثی که گرفته شود و تنها راه حل جلوگیری از این دعوت پس از 13 سال این تصمیم را گرفتند که پیامبر علیه الصلاة والسلام به قتل برسانند و اینجاست که تصمیم گرفتند، نشستی فوق العاده برگزار نمودند و در نهایت تصمیم گیریشون بر این بود که پیامبر باعثی کشته شود. در این اثنا الله واحد عزوجل به پیامبرش اجازه هجرت می دهد، به او دستور هجرت می دهد که از شر و از آزار و اذیت مشرکین قریش در امان باشد. اینجاست که رسول الله علیه الصلاة والسلام تصمیم هجرت میگیرند و با توجه به فرمایش الله واحد عزوجل برای پیامبر علیه الصلاة والسلام در مورد سفر هجرت، اینجاست که در نهایت مشرکین قریش در این طرح شوم خودشان ناموفق شدند، ناامید شدند و نتوانستند طبق اون نقشه‌ای که کشیدند برای پیامبر علیه السلام، طبق اون نقشه‌ای که برای ترور پیامبر علیه السلام طراحی کرده بودند پیش بروند و نتوانستند نقشه خودشون را پیش ببرند. اینجاست که الله ذوالجلال پیامبر خودش را از گزند شیاطین انس و جن محفوظ می دارد. اینجاست که در نهایت پیامبر علیه السلام تصمیم هجرت می گیرند و برای این سفر ابوبکر صدیق رضی الله عنه یار خودش انتخاب می فرمایند. الله واحد عزوجل زمانی که پیامبر علیه الصلاة والسلام در مکه بوده
تشریف داشتند و مشرکین قریش بارها قصد آزار و اذیت پیامبر صلی الله علیه و سلم داشت و بارها قصد ترور پیامبر صلی الله علیه و سلم داشتند، اما در نهایت این تصمیم اخیری که داشتند این تصمیم جدی بود و به اتفاق یکدیگر، یعنی از طوایف مختلفی، از خانواده های مختلفی، از خانواده ابو جهل، از خانواده ابو لهب که عموی پیامبر علیه السلام می باشد و از دیگر خانواده های مختلف، این تصمیم رو گرفتند که همه شریک باشند در خون پیامبر علیه السلام و کسی نتواند به قصاص و به خون بهای پیامبر صلی الله علیه و چه مطالبه کند. اینجاست که در نهایت این تصمیم رو گرفتند که پیامبر صلی الله علیه و ترور کنند، لیکن دستور هجرت برای پیامبر علیه السلام صادر می شود و از گزند مشرکین قریش در امان می باشند. چقدر جالب، الله واحد عزوجل در این آیه می فرمایند که و اذ یمکر بک الذین کفروا، توجه فرمایید، و اذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک، و اذ یمکر الذین کفروا بک، یعنی این که در واقع اون مشرکانی که برای تو ای پیامبر نقشه میکشند، مکر و حیله و چاره و نقشه میکشند برای، و اذ یمکر بک الذین کفروا، افرادی که مشرکند، کافرند، برای تو نقشه میکشند که تو را ترور بکنند، به قتل برسان، لیثبتوک، این که تو را بازداشت کنند، زندان کنند و تو را به قتل برسانند و تو را از دعوت باز دارند. لیثبتوک او یقتلوک، و یا این که تو را به قتل برسانند، او یخرجوک، و یا این که تو را از زادگاه خودت خارج کنند، بیرون کنند. و یمکرون و یمکر الله، سبحان الله، توجه فرمایید، و یمکرون، این مشرکین قریش چاره اندیشی میکنند، نقشه میسازند، شب و روز در واقع با یکدیگر مشورتی و مشاورت هایی داشتند، یک نشست فوق العاده‌ای برگزار کردند، این همه تعداد افراد نشستند با یکدیگر، این همه با یکدیگر مشورت هایی انجام دادند، نقشه هایی طراحی کردند که لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک، یعنی اینکه تو را بازداشت کنند، بگیرند، دستگیر کنند، یا اینکه تو را به قتل برسانند و اینکه تو را خارج کنند. اما و یمکرون، الله واحد عزوجل میفرمایند اینها نقشه میکشند، نقشه های شومی طراحی کردند، لیکن الله واحد عزوجل نقشه های اونها نقشه بر آب نمود. و یمکرون و یمکر الله، به همان گونه که اینها نقشه میکشند و چاره اندیشی میکنند، الله واحد عزوجل نقشه‌ای که میکشد، حکمت او، فرمان او، دستور او فراتر و بالاتر از این هاست. هر چقدر که اینها نقشه بکشند، آیا میتوانند در مقابل اون حکمت الله واحد عزوجل و یا خواسته الله واحد عزوجل میتوانند نقشه در مقابل حکمت الله واحد عزوجل داشته باشند؟ بیشک نیست. قدرت اونها در مقابل قدرت لایزال الهی چیزی نمیتواند باشد. و یمکرون، اینها نقشه میکشند، و یمکر الله، به همان گونه که اینها نقشه میکشند، الله واحد عزوجل هم برای اینها نقشه میکشد. والله خیر الماکرین، و بهترین چاره اندیش ها الله ذوالجلال میباشند. این آیه کریمه ارتباط مستقیمی دارد به هجرت رسول الله علیه الصلاة والسلام
و ارتباط مستقیمی دارد به سفر هجرت رسول الله علیه الصلاة و السلام. در همان شبی که مشرکین قریش به اتفاق یکدیگر جمع شدند و منزل رسول الله علیه الصلاة و السلام محاصره نمودند و حتی از سوراخ‌های اون دروازه منزل پیامبر علیه الصلاة و السلام او را تعقیب می‌کردند، مشاهده می‌نمودند، برای اینکه در واقع او را دنبال می‌کردند، او را رصد می‌کردند که در نهایت بتوانند او را به قتل برسانند، الان چه در حال خواب باشد یا چه در حال بیدار. اما اینجاست که معجزه‌ای صورت می‌گیرد. پیامبر علیه الصلاة و السلام از میان اونها در همان شب خارج می‌شود، از منزل خودش خارج می‌شود و از وسط اونها رد می‌شود، اما هیچ کدام از اینها متوجه نمی‌شوند. این حفظ الله واحد عزوجل. اگر الله واحد عزوجل بخواهد کسی را حمایت کند، هیچ کس نمیتواند به اون شخص آسیبی برساند. فقط اینجاست که یک بنده لیاقت این حمایت داشته باشد. این است که این یک بنده متوسل بشود به الله ذوالجلال و در نهایت امرش به الله واحد عزوجل واگذار کند. توجه فرمایید، در این سفر و این معجزه دیگری اتفاق می‌افتد. همه مشرکین قریش به اتفاق یکدیگر الان پیامبر را علیه الصلاة والسلام در واقع تعقیب می‌کردند، نگهبان منزل پیامبر بودند که الان یا اینکه او را در حالی که خواب باشد او را دستگیر کنند و به قتل برسانند و یا اینکه منتظر شوند هر وقت که از منزل خود خارج شود او را دستگیر کنند. اما با توجه به این که اینها همه ایستاده بودند، منتظر بودند که پیامبر علیه السلام خارج شود تا اینکه او را به قتل برسانند، اما پیامبر علیه الصلاة و السلام از میان اونها، از وسط اونها رد می شود و اونها متوجه نمی شوند. بعد متوجه شدند که بله، پیامبر از میان اونها رد شده است و این شخصی که الان در بستر پیامبر علیه السلام خوابیده است اون شخص دیگری است و اون علی رضی الله عنه باشند. این حمایت الله واحد عزوجل و این همین آیه که الله واحد عزوجل می‌فرمایند و اذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین. اینجاست که اینها نقشه کشیدند، طراحی کردند، این همه نشستی با یک دیگر داشتند، اما در نهایت توجه فرمایید که پیامبر علیه الصلاة و السلام از میان اونها رد می شود و متوجه نمی شود. الله واحد عزوجل معجزاتی برای پیامبران خودش قرار داده است. این قضیه شبیه اون داستان و ماجرای به آتش انداختن حضرت ابراهیم علیه الصلاة و السلام. یا نار کونی بردا و سلاما. حضرت ابراهیم علیه السلام در وسط آتش انداختند، منتظرند که این آتش او را بسوزاند، چرا که کار آتش به لحاظ فیزیکی سوزاندن است، اما دستوری می آید برای این آتش که این شخص را نسوزاند. توجه فرمایید، همه چیز دست الله واحد عزوجل می باشد. آتش کارش این است که هر شیئی را ببلعد، بسوزاند، از بین ببرد. اما اینجاست که فرمان الهی صادر می شود برای این آتش، چرا که آتش مخلوقی است از جمله مخلوقات الله ذوالجلال. فرمانی صادر می شود که ای آتش کونی بردا و سلاما، ای آتش ابراهیم را نسوزان، ای آتش یک مایع
سردی باش بر ابراهیم. و همان گونه که یعنی این که او را نسوزان و در واقع گرم نباش، سرد باش، ولیکن سردیت هم معتدل باشد که به ابراهیم آسیبی نرساند. این حمایت الله واحد عزوجل از پیغمبران خودش، از فرستادگان خودش. و اینجاست که رسول الله علیه السلام با توجه به این آیه کریمه و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین، این همه نقشه کشیدن، در نهایت نقشه براب شد، موفق نشدند. الله ذوالجلال میفرمایند که وجعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. زمانی که پیامبر علیه السلام از وسط اونها رد شد، متوجه نشدند، این معجزه است. این یک معجزه بزرگی است که الله ذوالجلال به پیغمبر خودش میبخشد. این همه قوم ایستادند، منتظر بودند، با چنگ دندان مسلح شدند از روی عداوت و کینه و دشمنی که به پیامبر علیه السلام رحم نکنند، او را به قتل برسانند. لیکن وجعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. از پیش روی اونها و از پشت اونها یک سدی، مانعی قرار دادیم. وجعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا، یعنی این که یک مانعی قرار دادیم، پیامبر خودمان را حفظ نمودیم. فاغشیناهم فهم لا یبصرون. سبحان الله، اینها با چشم خودشان، با بصر خودشان الان تماشا میکنن، مشاهده میکنن، نگاه میکنن، لیکن بینایی اونها را پوشاندیم، پوششی بر بینایی اونها قرار دادیم که پیامبر رد شود و اون را نبینند. این سفر هجرت در نهایت از همان ابتدا تا در نهایت کلاً بحث اعجاز بود، معجزه بود. این سفر هجرت با این اتفاقاتی که برای رسول الله علیه السلام افتاده است. و اینجاست که با توجه به این آیه کریمه وجعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون، با تلاوت این آیه کریمه مبحثمان به پایان میرسانیم. ان شاء الله تعالی به شرط قید حیات همین مبحث هجرت رسول الله علیه السلام در نشست آینده به اتفاق یکدیگر ادامه خواهیم داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.